خب الان ایمان اینو باید قانع کنیم خب که ببینیم اصلا اون شخص جای عمل ازاجی چیه خب خب مثلا متوجه مثلا شخص چیه حالا من اونها یه نامه اوردم خب که این نامه حتما باید آره داره حادثی نمیاد یا قشنگ خواستی بگو یا هم اون ایزه شما مدل بده مثلا اصلا روزی نمیاد همون تو تو من صدا رو خیام بده حالا چی خانم وقتی مثلا مثل جای فرما بودی الان آرزو این امضا اصلا خود یا من امضا شده پرونده بهتر باشه بهتر بود هیچ کاری نمی‌کنه پرونده بهتر بهتر بود حساب نشد الان شما ایزه تو بدون میمونی بعد وقتش Passa poi di giorno, ma ci stanno i giorni? Vuoi? سیکو باشگور چه حق ملاقات بتنه از این به بعد باشناسا من به خبره میده نت ملاقات حق ملاقات نروی چپتا بوال اصلا به دیمه بشاست سینو خواهد دیمه بوینو چپتا بوال تو به هر دست دیدی معلوم نیست تو بیرونی داخل زدن دستوری دیدن من چه صفت دیوانی زمانی آخه هیچ چیز نیگو دیوانه بده هیچ چیز نیگو اینو میخوام برادر یه رابطه استشون اصلا نشوناستی ها سیکان آرزو تا از این به بعد باشناسا همه رد میره این فهمی رد میره چون عمل یا چیز رد میره ها چون عمل چیز رد میره اوسشی تی ایری نبیری زنگ زیبه وکیلم از اون گزارش دار که تو حق ملاقات داده ایش نوری راست میگه آرزو راست میگه تو اگه بازم میرفتی یا خب ولی تو چون نمیذارن تو با آخار دیدار بکنی چون وکیل روی پرونده ثبت کرده که تو حق ملاقات با خودت نداری وکیلم نه اطلاعاتی با عمد گفتی نه بگو گفتم دلم خواست حقته برادر دلم میخواد برادر دلم میخواد چه صفت یه برادر دیونه خطی سیگو یا برادر یا هم کتر جلو میخواد یه برادر ما پا به هیچ زاری رو چه صفت خبرن رو بخرم من جلو تا دیونه روانی خبرن رو بخرم و گسته مردم سیگو تختی دونیم اصلا حتی یه لغمه هم نیمت ها برادر سرما خرد و میو بنام چه صفت میو بنام روانی دیونه بس زهرمار مرض آقا سینی برا داخل ها سینی برا داخل بس دیده احمد ما برا داخل قصاب بخورم ما را نو خواستی شب ندیدی بیا برو بیرون آرزو ببین نه بهت تلفن میدیم
نه بهت کارت شناسی که بخوای بری ملاقات خواهرت، اصلا هم بهت اجازه نمیدهن. نه هم حق داری بری داخل خونه بخوای غذا بخوری یا آب بخوری. بیا برو بیرون. خاصیته بیا برو اینور. خب دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که تو زن احمد نیستی. برو اونور. دلیلش چه؟ چون زیر احمد آمد. برو اونور. تو زن احمد نیستی. تو یه عوضی آشغالی مثل اون خواهرتی. چه صفر داده فر روانی خود چه صفتی خود روانیه. این آرزو هیچ کدوم، یعنی هیچ کس این دروغای تو رو باور نمیکنه، این گریه‌های تو رو باور نمیکنه. چه صفت به درک چه زخم باور نکنه. چه صفت دلا گردنو. چیه؟ چیه؟ سلام مرد، سلام دد روانی. تو چه تقرار صفتی مونه؟ بیام برم از سارا. چه تقرار صفتی مونه ما؟ زنده کاری با تو نرو. چه صفت؟ دم پاتنی نمونه ما. برم از سارا. برم از سارا زن که خیلی پرونده تا. برم از سارا. چه صفت؟ خیلی خانم. سلام. نیره به هیچ زانی رو. نیره به پامونه میمونه ما. چه صفت؟ پرونده تنیس پرونده خیلی امنه. برو بر. تو زنده نمیره خیلی پرونده. هیچ زانی رو. برو بر. خبر آرزو بکنم سلام صفت ایمه چی گاری مونه ما؟ و تا ربطی ناره خیلی وقت من رب داره. عوضی یه کارت نه این پمی یه همش کارت نه این پمی آشغال بلش کن برو داخل. ربطی نه همش کارت نه کی مثلا درد سر چشیریمه آقا بفرمایید داخل مویا بفرمایید اینو باشم باید سرم. اینو باید سرم. زانی رم برم نه باید سرم. چه صفت تنی یک تو باوره بدن بیا یا سرم. نام میخوام رقم تو چی برم چی برم سرم ها چی برم بدن چی برم سرم چی برم سرم چی برم سرم هی که برم بدن مثلا در خدادن چشی نه خدالت چشم این بود در این دیوار بمونه روانی آشغال آقا بفرمایید شب تا خوبه؟ احمد کنه. احمد دلم میره نیست و رفت بیرون یه چند تا کار داشت انجام بده بیا در مورد این پرونده خودتون بیام پیشی تمام چند تا توز دارم سیدون. بله الان میام بفرمایید آقای بگید در خدمتی خب خدمت عرض کنم که میگه دو سه بار رفتم ملاقاتی خواهرم آرزو یعنی خدیجه این چه اسمش عظیمه بله اون رو بعد اصلا اون حرفی که ایتنیزه اصلا توی نراشیم من رفتی پرونده هم اصلا حرفی چطور بدیم من گفتم توی نه بکن بیا بعد اومم ایره چی کردیم اومم ایره گفتیم خب گفتیم الان باید چی کنیم اینو گفتیم عرض کنم که در مورد ازدواج میگیم خب بعد مون ایرو یه لحظه اصلا کلا متوجه بیدم که این ازدواج خب اصلا اون موقعی که احمد داشت حرف می‌زد خب بدون حضور احمد انجام می‌شد. یعنی خود احمد او را اصلا نمید. خب احتمال داره یکی هم مثلا جایگزین احمد بردمون که امضا شده. یعنی این یا یکی بردن جایگزینش یا هم زرد شدنه. اگه واقعا خود احمد دیده خب احمد میومد ایراهی مثلا اینجوری در اساس خود رو بشه بله این حتما یکی از جایگزین احمد بود روانی زکی پرونده بیارم از سرم اونه برادر بیارم از سرم این یه برگه چه صفت با این کاره زنده میره خرابی زنده میره چه صفت
سارا دلوقتي برا خب تو برا سر ما نمونه بس برا. بس يا بس استمر بدر تبيش ما برا لا هي ما برا برا سارا دلوقتي خب برا هيك صار رامو يا بس برا مكانه من هيك صار رامو آرزو خیلی دیدی اگه احمد بیاد بیا برا سارا من احمد يا بیا سارا سيف اما ما خود میزنه ما تقرأتي داره بیا سارا بیا برا بدر این برا پرونده سر. سر کن بار آخر بیا صار رام چه چی ما برا بدر تنیز برا سارا هنا برا صفت بهت سارا صار رام برا سارا داخل برا بوده سارا برا چه سارا صفت نکن روانیت ایسو بنا هونه خمه بودن بیا برا سارا هیچ راب برا سارا کمی مالا مستر خونده چه برا بسرعه سارا برا سارا رقم چه برا صفت سارا بلا کار برا سارا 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 در قفل کن در قفل کن. زنیه خب داشتم سیتی گفتیم خب الان ایما اینو باید قانع بگیم خب که ببینیم اصلا اون شرط یه جای عملی امضا چیه خب خب مثلا متوجه مثلا این شخص چیه حالا من اونا یه نامه آوردم خب که این نامه حتما باید آرزو امضا کنیم یعنی آرزو باید امضا کنه اینه باید آرزو امضا کنه که ما ببینیم اون شخص چیه و خب اون شخص یعنی قبول ببینیم کنه که باشه این قبول شخص کنه که او آورده. قبول کنه که مخم این کار انجام دامه خب اصلا بله. خود شخص احمد نمیکنه داخل دفتر از ازدواج امضا اینو خب بله. بعد کلا اینه باید با این رو آرزان بیاید امضا کنه خب که کلا ایران یه مجلسی آرزو داشته باشه که خب بعد آقای وکیل خب میدونی که آرزو این کارو نمیکنه اینجا امضا نمیکنه من یه جوری با این امضا از آرزو بگیرم اگه این امضا یعنی ما باید ثابت بکنیم که یعنی آرزو باید یه جوری به ما چیز بگه که مثلا اون روز احمد اونجا نبوده یعنی یه نفر دیگه رو بردن قاعدتاً تو که احمد ادعا میکنی اونجا نبوده الان باز اگه احمد اینجا بودن بهتر کی میاد احمد الان میرسید خیلی خواهی زنگ بزن آقا احمد یه زنگ بهش بزن. فقط آقای وکیل مطمئنم می اصلا مجاب نیه بودی امضا کنی شما یه زنگ به احمد بزنید باشه برو بیرون باسکا باتیگو برو سر چیه دیگه پاده برو سر چیز بمونه ما چه باتیگو چی خمونه آقای وکیل بیاش داخل حرف بزن بشنو باتیگو اون روز که بعدی بردی خب شناسنامه هم بردی اون با کی باش بردی اون آقا طرف چی گویی تو؟ به کی باید این تو امضا چه تا پرتی گویی؟ به کی بردی به کی بردی امضا جدی فقط نه کی بی عزیزم هیچ کاری انجام ندارم هیچ کاری نکردم برو اخم خبرم داخل بسرم ما تمام میزنم ها داخل یه بار فقط سیکل یه بار بینم فقط با احمد و با این خلیجه تن حرف داریم مدرم تو تو چه؟ آه. اینو با تو چه؟ اینو با تو چه؟ من داره هرچی هم میونه همشون با خلیجه و احمد دیده آقای وکیل بخشین احمد گوی یه چند دقیقه ایده و سون بس که بنای تا احمد بگه فقط زی بیام کار دارم میخوام برم اینو باشه شما چه صفت؟ بفرمایید داخل تا احمد بیا بفرمایید چی برا داخل؟ برا سرا نیرو پامونی بونه مفاد برا سرا گو آقای وکیل چه شما صفت؟ بفرمایید داخل الان سیما رفتم این امضا جعلی هم ورده بعد تو میگه سر چه کن میگه تو همون تو که دی داخل زندان خاله اوپش خاله خاطر داخل زندان چیزی برام ها چیزی برام به جرم این به جرم امضای جعلی ما میگه داره چه صفت کسی دوم هیچ کاری انجام ندارم همون طرفی هم که امضا بهش گفتی خب جای احمد همون که اون زندان جای خود چی بود؟ خلاص اگه چه خطا چرت پرتی گوزگان من حرف از کاملا داشته با اینو با هیچ ربطی داره تو هیچ کاری نکردم باشه من فقط یه امضای زیرو همه چی امضا کردم همون امضا جعلیه من امضای خمه زیرو بعد زکار بعد چون به امضا زیرو بعد امضا زیره بگین احمد الان خدا دونه احمد رفت یاش رفته و من رفتی داره بداخل بسرا چه صفت فقط بهم بگه اون طرف کیه گویی تو طرفی که طرف چیه فقط بگه اون طرف چیه سیکو پرونده خطه به یه سنگیتن بگو ما هیچ کاری نکردم چون بخوام پرونده سنگین تره بود هیچ کاری نکردم حالا معلوم آشتی بین شده ولی من بازم دارم باید اصرار کنم همون طرف به ما معرفی بکن نگه سر کن نگه سر بگیرم نگه سر کن
چه اصلا هر چی تا میونه چرت و پرتی گفت نشه هیچ که حرف ما رو باور میکنه روحانی است سیکو این برگه خب این برگه طرف فقط به ما معرفی بکنید چیه خب اصلا کلا هیچ کاری انجام نرم سیتیشان میفهمی سکون بابا تو باشه باشه سکون فقط یه امضای زیرم رفتم وقتی او امضا ما همه برنامه‌ریزی کرده مدل میریم فقط رفتم یه امضای زیرم او بعدی احمد امضا زیرم با که وقتی رو برنامه‌ریزی کردی یعنی اون طرف هم با تو بی طرف چیه اصلا همون جایی که رفتیم یعنی شخص به جای احمد بردیم چی که شاید احمد خوش بود چی که چی پرده بردیم شاید احمد خوش بود اون روز احمد باشه نبی خب آقای ببین اصلا این دوار نیا بگو چی چردنه وقت خودم ببین من الان نه سر کن من چند وقتی رفتم با دیدن حرف زدم خب کلا یه حرفی سیمه ایگو اصلا قانون کننده نبی حقیقتش خب الان به نظر خود ایه دوست داری این پرنده درست یا دوست داری بهت دید چقدر دید خب تو الان ایره محکومی تو الان به جرم ایره محکومی الان امضای جعلی داری میشم مدرش داری ها یه مدرک پایچه نکردم من اصلا فقط یه امضای زیرم آره یه امضای زیرم جرم همدستی با دیت تا باش او امضای چی شدی یعنی همدست دیتی ایپمی بیا آرزو خانم بیا خودتو راحت کن بگو چجوری این کارو کردید وقتی که اون روز من و احمد اینجا نبودیم چجوری رفتی این امضا رو ثبت کردی میدونم که خبر داری میترسی که به ما بگی خب اما اگه بگی به نفعت بگو چی کار کردی یا شما بگو مثلا اون شخصی که بردین کی بوده که ما بریم سراغ اون نه تو پیش مزلمه چیه ها پیش مزلمه چیه مثلا سرکو هیچ مگو من نیرو تو ترس داری خب و ما هیچ رفی ناره من یه وکیلم کار من انجام میدم حالا اگر دوست داری اینه امضا کن دوست نداری صبح او داخل زندان چی را بزنم تو هیچ کاری نچون چه برام باش مشخصی بود همون آقای هم که بردی امضا و گفتی خب اون نمیگیرم هی آقا مگو آقا چیه باش این چه خطر خود آرزو سکو الان این آقای وکیل اومری ایرو چطور سکو فقط بهش بگوی که چه کسی نبردی امضا زریه یعنی منظور ایما یه نیستی که او شخص معرفی کن قبول کن که یه نبردی یا نه زلی این کار سکون همه دونه چی شما این کار انجام دینه احمد هم حضوری نداشت تو فقط باید قبول کنی یا این کار زلی انجام بدی یا یه چی نمزای احمد بردینه این دو تا زار اشار امتحان ببین آرزو منم دارم رو که پوشن و حرف بزنم خب ایرو اگر ایتری اسم شخص کد ملی شد کلا آدرس شد به ما بده یا ایره بنویس خب تا خود پلیس بره سراغ فرمون حلو چیه چه صافه ببین چه داری زنه چیه؟ ایچونه اصلا خود راحتری بود چی میفهمی سیکو میت کاری انجام نرامه اصلا من اون شخص چیه تو الان رفتی اصلا امضای جعلی عمل بوده به نام این تو اصلا با سیشان نمیفهمی با فقط یه امضا مثل امضای زیرم رفت همه تی امضا کرده بی بعدی خمه امضا زیرم باشه دقیقه دان بزن دقیقه سر کن اصلا ما خوردی که میشم اسم مگو الان اون امضای ایرو کد ملی و اسم و فامیل شخص من بره خب که ما بریم سراغش اگر هم نیلی این بعدی اینه ذهن امضا بکن خب که تو دایی همکار بریم با اون آقا خب رفتیم حکم این امضای احمد حسینی باز میتونی خیلی بفهمی با ما تا آدم نیستیم چند بار بهت بگم من اصلا هیچ کاری انجام نرامه ببین الان سلام خوبی حال خوبه سلام جان خوبی حال خوبه ببین ما حقیقتی رفتم بی ملاقات دی آرزو خب اون دی آرزو بعد باشم حرف زدیم حرفش هم زیاد جالب نمیاد اصلا سی مهم نمیاد خب حالا عموم ایرو فهمیدیم که آقا او امضایی که تره مثلا انجام بده شخصیت نبی یکی دیگه نه خب به زور به جای تو بردن امضا کردن خب حالا عموم ایرو کد ملی آدرس او شخص و آرزو بسونو خب که بریم دنبالش اگر هم نیره ایران یه امضای بزنه خب که خود دایش هم دستی کردن خب با او آقا که من حکم امضا تریسه الان سقراطی چه کنی با بحثم هیچ بلد نیستم که یه چیزی احمد فقط این چه رفتم با بعدیت امضا کرده بیم فقط بعدی خم امضا شد تمام رفت جایی که رفتی بعد این امضا چی آدرس یادم میاد یادم میاد جناب که نه نقشه گوشم آزاد سومن سایت سیمان یه لحظه صبر کنیم بدش کنیم من تو نزار نه بده اینه کسی بده نه کسی ولی دونی که احمد هم با تو
احمد به هیچی خبر نداد ایرل امضا کن که ایشان به یه قاعده ای کار کردیم من نمی‌کارم که صبح تا من خیابون بدین دنبال تگه من این جرمانی ده آرزو داره حالی سیم نمندی یا قشنگ خود چیزی بگو یا هم اون رو ایزلمت شغال مردن بلای بسر تا من این کار ده بس خیلی بازی تو نمیبری چه من منو نمی‌تونم جای آدرس کنم من صبح تا من خیابون بدین آدرس دارم بداری جرد یه دقیقه ولش کن اما یه دقیقه ولش کن ایچ نه اصلا ولش حالا چی تخنونی ما دقیقا رفتیم مثلا مسیلا گرفتار ما بودیم الان آرزو بگه این امضا رو اصلا خود را یا فتنو یا ببین این امضا نکرده پرونده به بهتره بوسیتا بهتره بود هیچ کاری نشد که بخوام پرونده به سنتر یا بهتره بود هیچ کاری نشد همین الان خلاص یعنی امضای که یا زاین کلودی اگر هم لونه نیل من اصلا من ایهونه نیوسی چی بود دیگه میره بس یه چمچم نمام اصلا تو نیست برای من موزیدون او خنای بخیر تیدی همین که من ایهونه نمو بشرم تو خوش خیلی چی چه اصلا همه زینت هم هیچ منی بود هیچ منی بود تو زینت هم نه یه زن ها خدیزه هیچ منی غلط چه پیاده رو بتیگه چه میگه نقشه پیلن همه امضا جریان میره خب این امضای بی سابقه کور زدی چیزی نمیخواد چیزی خیلی زمو واسه فقط امضا نظرم کاری نکردم اما یه دقیقه ولش تو این امضا کی نه هیچ کاری نکردم نشونه آسا بود شخص نیست نه هیچ خود سند ازدواج کن سند ازدواج کی دیمه برای تدی مرد قصوری برای ما ادوان با دین هر جا او حرفی که اصلا بو اصلا با فور نرو یه مشکل بده نه مشکل برای دیم بپرس تقسیم بده دیم تر من نداره سند ازدواج کی دیمه کی خود دیمه کی خود زرام بچ اینو اصلا فایده حرف دیگه حرفی سیگار عجز بس مثلا انا ما صباح چه طبعا زين اینو فاینا یه کاری کو اصلا تو فقط تا یکی نمیدونی هونی موبایل رو برسن اصلا آقا هیچ داره فقط بلدا برای بولم زندان برای تمو دیش واسه ما اصلا آقا میخوام هیچ کاری چه صفا آقا بلدا تا اصلا اسم شناسایی بود مشکلی نه فقط تیم بود خوش نعمتی ما در اینستاگرام صفحه و مرحوم میکشه فما الکتریک چه صفا من زینتم میگم بدن زبر من باید چه صفا زبر بدن از صبح تا هیچ نخرم او نزنید درخت خیلی بخیر خیامون رفتم این خیامون داختم آقا اساس شيء نسيت قولي كلمه زينتها قولي كلمه زينتها وش كبرها خب معنی رو زینه ها خب کل رفتی امضا زدی این رسیم رو آقا تو زینه یادم یا یادم یا اگه حرفه فهم باشه زي میدونی زون آموزا ما الان شما الیزابی بفرمایید داخل ده هر حرفی چی داشتیم صبح ساله ما به داغ نماد چیز بدبختی کشید آرزو سکو برام باید حرف بزنم خب ببین الان اما هیچ چقدر ایزنه خب مجبور نیستی این امضا که بره خب یا هم اگه امضاش نکنی سکو پرونده سی خود بکری بود اگر امضا نکنی صبح پلیس یا دوباره ایبره تا دوست ما قسم نیست ما بابا هیچی خبر نداره چه بخوای من الان میخوام یه کاری کنم که اصلا این پرونده راحت رو بسی خود دیگه از آقا اصلا حرف گوش بگی ما یه وکیلیم خب همه گوش بگی این کاری نه یه اسم یه مشخصات یه کد ملی سیمم بلدش نیستم من دولت سر خب این امضا خب چیزا امضاش کن آقا بخیر هیچ خبر نداره چه امضا کنم ولش کن آقای وکیل خودت خسته نکن ببین خود دادگستری هم پیروز اینجا بود خب دوباره روز که میشه فردا دوباره میاد اینجا خب که آرزو کلاس بیشتر وقت نداشت آرزو باید به این موضوع اعتراف میکرد خب اگه ببینید زیاد چیزه خب عجله نکنین خودشون بالاخره حرف بزنن یا خود یا خواهرش خب اینم درست شما میگه خب الان اینجا اگه اینو این برگ دقیقاً بهش احمد نظرش این برگه اگر تو امضا نکنی خب صبح پلیس یادم در ایبرتا خب بهتر ولش کن آقای وکیل ببین ما نمیخوایم که اصلا به تو کمک بکنیم اصلا ولش کن بهش کمک نکنید بذار همینجوری هی کتک بخوره فردا پلیس شاید دلتی خبر کمک چه صفت تو بچین اینه دی بچین تو بابا امنیت دی روانیت اشتباه قصی احمدی ببین دیدم بهش
اگر روانی خودتی خب دومش هم من وکیل ای آقایون هر کارم دوستان سیاقو انجام میدم باشه خب بعد خب. نمیگی خب که مگه پرونده تری کنم چه خب وقتی اینت امضا کنی پرونده راحت‌تری بوسی ما هیچ کاری نکنیم جرمت راحت‌تره آقای وکیل ما هر گفتم سه بدیش مال سر الان با این حال امضا کنی جرم سنگتری بود مثلا پشیمونی هیچ کاری نکنم چه بخواد زور بله. سنگ من نمیتونم اما با یک کلمه میخوام با هم شکر آرزو این امضا کنی امضا می‌کنی صبح پلیس یادم در خب به زور امضا بگیره همین الان ما برگفتم کاری نکنم چه من بخواد الان زور کاری امضا دارم. من برمی‌جا حرف رو برگفتم درک حالا خود بدون ببین یه بار دیگه هم به یه حرف بزنی خب ده چه تا بعد ده بس چه صفت هی واسه حرف میزنه نه پیتی جون ها تا اصلا خود دید جمعه خب با چی سنگینه جمعه این با چیه؟ خیلی خانم خدا بار آخر دو پاتنی مونه ما ببین یه بار دیگه فقط یه ایده حرف بزنی خب میدونم تو یه بار دیگه فقط جرأت داری به من دست بزنی تا اتو میچک کنم بار آخر تموم بشی چیه من دوباره هم بشه اینا آره میدم شربت روز دست در کن من دوباره بدم دست ما دفتر اینو کار دارم اینو قرمه دست آقا در جان، شربت من می‌خوام. دست در کن آره چه دست در نکن آره، حالا شکر. صبح دیگه نه روز آخر صبح یه فردا پلیس یا امضا بشی زوره دست خدا بس من جرمان دو جرمان دو نه توکیدی نشد الله چرا کار خودتو سخت میکنی آرزو؟ چرا نمیگی چی کار کردید؟ ما نمیز کاری نکرد هیچ کاری انجام ندادم وقتی احمد تو را دوست نداره چرا اینجا میمونی؟ چه صفتن شام مسموم شده. نه باید هم نخواه به جرمان تازه بود Chciałam teraz przyjść, żeby ty... جرمان بیه من کجا راستم حتی زنجه تمرین کار زیرم گروه میرسیم کناری Co ty Rusta bazejmy dodgra tej wecinan, ha?
چه صفت برده به نامرو تو نه اصلا خوردی وقتی که هیچ کاری شده یعنی به هیچی خبر ندارم وقتی که نونم کنه هی تو صف خیره ایدم دادگاهی به طرف اون طرف من هیچی نمیخوام الان دست سر اون بردار صبح پلیس جای بدید اصلا هیچ نمیخوام فقط بریم راست میخوام ببینید به جای اینکه پلیس رو هیچ کاری نشه دادم دارم خواهی امضای کنم چه صفت الان چی میسم الان چی حرف نمیزنم برای چی بس چی خیلی دادگاه ها چی خیلی دادگاه چی خیلی دادگاه آقا نیخوای روز برو بسر من میخوام دیدم بنی خواهی برو بسر بسر میتونم بگی زمان دارم بسر دست در